دلتنگی های آدمی را باد ترانه می خواند، رؤیاهایش را آسمان پرستاره نادیده می گیرد و هر دانه برفی به اشکی نریخته می ماند. سکوت سرشار از سخنان ناگفته است، از حرکات ناکرده، اعتراف به عشقهای نهان و شگفتیهای برزبان نیامده. در این سکوت حقیقت ما نهفته است، حقیقت تو و من. برای تو و خیش چشمانی آرزو می کنم که چراغ ها و نشانه ها را در ظلمات من ببیند، گوشی که صداها و شناسه ها را در بیهوشی من بشنود، برای تو و خیش روحی که این همه را در خود گیرد و بپذیرد و زبانی که در صداقت خود ما را از خاموشی خیش بیرون کشد و بگذارد از آن چیزها که در بند من کشیده است سخن بگوید. گاه آنچه ما را به حقیقت میرساند خود از آن آری است، زیرا تنها حقیقت است که رهایی میبخشد. از بختیاری ماست شاید که آنچه می خواهیم یا به دست نمی آید یا از دست می گریزد. خواهم آب شوم در گستره افق، آنجا که دریا به آخر می رسد و آسمان آغاز می شود. می خواهم با هر آنچه مرا در بر گرفته یکی شوم. حس می کنم و می دانم، دست می سایم و می ترسم، باور می کنم و امیدوارم که هیچ چیز با آن به عناد بر نخیزد. می خواهم آب شوم در گستره افق، آنجا که دریا به آخر می رسد و آسمان آغاز می شود.
چند بار امید بستی و دام برنهادی تا دست یاری دهنده کلامی مهرامیز نوازشی یا گوشی شنوا به چنگاری. چند بار دامت را تهی یافتی. از پای منشین، آماده شو که دیگر بار و دیگر بار دام باز گستری. از سفرهای بسیار و عبور از فراز و فرود امواج این دریای طوفان‌خیز، برانم که در کنار تو لنگر افکنم، بادبان برچینم، پارو وانهم، سکان رها کنم، به خلوت لنگرگاهت درآیم و در کنارت پهلو گیرم، آغوشت را باز یابم، استواری امن زمین را زیر پای خیش. پنجه در افکنده ایم با دست های من به جای رها شده، سنگین سنگین بر دوش می کشیم بار دیگران را به جای همراهی کردنشان. عشق ما نیازمند رهایی است نه تصاحب، در راه خیش ایثار باید نه انجام وظیفه. سپید دمان از پس شبی دراز، در جان خیش آواز خروسی می شنوم از دور دست و با سومین بانگش در می یابم که رسوا شده. زخم زننده مقاومت ناپذیر، شگفت انگیز و پر راز و رمز است آفرینش و همه آن چیزها که شدن را امکان می دهد. هر مرگ اشارتی است،
به حیاتی دیگر. از کسی نمی پرسند چه هنگام می تواند خدا نگهدار بگوید. از عادات انسانیش نمی پرسند، از خیشتنش نمی پرسند. زمانی به ناگاه باید با آن رو در روی درآید تا بارد بپذیرد وداع را، درد مرگ را، فرو ریختن را، تا دیگر بار بتواند که برخیزد. جویای راه خیش باش از انسان که منم، در تکاپوی انسان شدم. در میان راه دیدار میکنیم حقیقت را، آزادی را، خود را. در میان راه میبالد و به بار مینشیند دوستی که توانمان میدهد تا برای دیگران مأمنی باشیم و یاوری. این است راه ما، تو و من. در وجود هر کس رازی بزرگ نهان است، داستانی، راهی، بیراهی. طرح افکندن این راز، راز من و راز تو، راز زندگی، پاداش بزرگ تلاشی پرحاصل است.
بسیار وقت ها با یکدیگر از غم و شادی خیش سخن ساز می کنیم، اما در همه چیزی رازی نیست. گاه به سخن گفتن از زخم ها نیازی نیست. سکوت ملال ها از راز ما سخن تواند گفت. به تو نگاه میکنم و میدانم تو تنها نیازمند یکی نگاهی تا به تو دل دهد، آسود خاطرت کند، بگشایدت تا به درآیی. من پاپس میکشم و در نیم گشوده به روی تو بسته میشود. پیش از آن که به تنهایی خود پناه برم، از دیگران شکوه آغاز می کنم، فریاد می کشم که ترکم گفتند. چرا از خود نمی پرسم کسی را دارم که احساسم را، اندیشه و رؤیایم را، زندگیم را با او قسمت کنم؟ آغاز جدا سری شاید از دیگران نبود. حلقه های مداوم پیاپی تا دور دست، تصمیم درست صادقانه. با خود وفادار میمانم آیا، یا راهی سهل تر اختیار میکنم؟ اعتمادی دریست، خودستایی و بیم چفت و بست غرور است، و تویی دستی دیوار است و لولاست زندانی را که در آن محبوس رای خیشیم. دلتنگی من را برای آزادی و دلخواه دیگران بودن از رخنهایش تنفس میکنیم. تو با من توان آن را یافتیم که برگشایی، که خود را بگشایی.
آنچه دلخواه من است حمله نمیبرم، خود را به تمامی بران میافکنم. اگر برانم تا دیگر بار و دیگر بار بر پای بتوانم خواست، راهی به جز اینم نیست.
بران چه دلخواه من است حمله نمی برم، خود را به تمامی بران می افکنم. اگر برانم تا دیگر بار و دیگر بار بر پای بتوانم خواست، راهی به جز اینم نیست. توان صبر کردن برای رو در روی با آن چه باید روی دهد، برای مواجهه با آن چه روی می دهد. شکیبیدن، گشاده بودن، تحمل کردن، آزاده بودن. چندان که به شکوه در می آییم از سرمای پیرامون خیش، از ظلمت، از کمبود نوری گرمی بخش، چون همیشه بر می بندیم دریچه کلبمان را، روحمان را. اگر میخواهی نگهم داری دوست من، از دستم میدهی. اگر میخواهی همراهیم کنی دوست من تا انسان آزادی باشم، میان ما همبستگی از آن گونه میروید که زندگی ما هر دو تن را غرق در شکوفه میکند. من آموختم به خود گوش برادهم و صدایی بشنوم که با من میگوید این لحظه مرا چه هدیه خواهد داد. نیاموختم گوش برادادن به صدایی را که با من در سخن است و بی وقفه میپرسد من بدین لحظه چه هدیه خواهم داد. Thank you.
شبنم و برگ‌ها یخ زده است و آرزوهای من نیز. ابرهای برف‌زا بر آسمان در هم می‌پیچد، باد می‌وزد و طوفان در می‌رسد، زخم‌های من می‌فسرد. یخ آب می شود در روح من، در اندیشه هایم. بهار حضور توست، بودن توست. کسی میگوید آری به تولد من، به زندگیم، به بودنم، ضعفم، ناتوانیم، مرگم. کسی میگوید آری به من، به تو. و از انتظار طولانی شنیدن پاسخ من، شنیدن پاسخ تو خسته نمیشم. پرواز اعتماد را با یک دیگر تجربه کنیم، وگرنه می شکنیم بالهای دوستیمان را. درفکندن خود به دره، شاید سرانجام به شناسایی خود توفیق یابی. زیر پایم زمین از سم ضربه اسبان می لرزد، چار نعل می گذرند اسبان، وحشی گسیخت افسار، وحشت زده به پیش می گریزند. در یالهاشان گره می خورد آرزوهایم، دوشا دوششان می گریزد خواستهایم. هوا سرشار از بوی اسب است و غم و اندکی غبطه. در افق نقطه‌های سیاه کوچکی می‌رقصد و زمینی که بر آن ایستاده‌ام دیگر بار آرام یافته است. پنداری رؤیایی بود آن همه، رؤیای آزادی یا احساس حبس و بند.
در سکوت با یکدیگر پیوند داشتن، همدلی صادقانه، وفاداری ریشه دار. اعتماد کن. از تنهایی مگریز، به تنهایی مگریز، گهگاهان را بجوی و تحمل کن و به آرامش خاطر مجال ده. یک دیگر را می آزاریم بیان که بخواهیم، شاید بهتران باشد که دست به دست یک دیگر دهیم بی سخنی. دستی که گشاده است می برد، می آورد، رهنمونت می شود به خانه ای که نور دلچسبش گرمی بخشد. این همه پیچ، این همه گذر، این همه چراغ، این همه علامت، و همچنان استواری به وفادار ماندن به راهم، خودم، هدفم و به تو. وفایی که مرا و تو را به سوی هدف راه می نماید.